بچه ها، من یه عالمه کتابای قشنگ دارم. توی کتاب قصه ها عکسای رنگارنگ دارم. عکس درخت و باغ و گل، خونه های کوچیک و بزرگ، حیوانای جور و واجور، گربه و سگ، بره و گرگ. قصه های رنگ و رنگ توی کتابای منه. هرچی مامان میخونه برام میگم بخون، بازم کمه. قصه گرگ ناقلا، بزغاله های بازیگوش، خاله قزی کفش قرمزی که شد زن یه دونه موش. دلم میخواست یه روز میشد خودم کتابی بخونم، مثل مامان بابا بشم، الفبا رو خوب بدونم. مامان میگه عزیز دلم، کتاب دوست بچه هاست، یه دوست خوب و مهربون که بهترین دوست اوناست.